به نام خالق هستی، شاهراه ثروت، فصل 6، بخش دوم. عدم کنترل مساوی است با ریسک بالا. یکی از دلایل اینکه من از سرمایه گذاری در سهام و صندوق‌های سرمایه گذاری اجتناب می‌ورزم این است که هیچ کنترل و نظارتی روی هزینه‌ها ندارم، به ویژه حقوق‌های مدیریت، پاداش‌ها و دستمزدها. وقتی جایی می‌خوانم یک مدیر طماع حقوق خودش را افزایش می‌دهد، حتی وقتی ارزش سهام سهامداران کاهش می‌یابد، احساس بدی به من دست می‌دهد. به عنوان مثال، رابرت ناردلی، مدیرعامل شرکت هوم دیپوت، سالیانه 38 میلیون دلار حقوق می گرفت و علاوه بر آن هر سال پاداش تضمین شده‌ای به میزان 3 میلیون دلار نیز دریافت می کرد. متاسفانه اوضاع این شرکت خوب پیش نرفت و سرانجام ناردلی استعفا داد، اما استعفای او تنها پس از زمانی بود که هیئت مدیره موافقت کرد بابت این کار 210 میلیون دلار به وی پرداخت شود. از نظر من این رقم بسیار گزاف و نوعی سوء استفاده است. به همین دلیل است که من دارایی‌های کاغذی علاقه ای ندارم. اغلب دارایی‌های کاغذی تحت مدیریت فوق لیسانس های رشته بازرگانی هستند. کارمندانی که بیشتر به فکر منافع مالی شخصی خود هستند تا امنیت مالی سرمایه گذارانشان. لازم به ذکر است غرامتی که هیئت مدیره شرکت هوم دیپوت پرداخت کرد رقم بالایی نیست و الزاماً یک استثناء محسوب نمی شود، بلکه امری عادی است. 3. ستون بدهی. نرخ بهره رهن فعلی مجتمع آپارتمانی من فقط 4.95% بود. نرخ بهره پایین ارزش دارایی کل ملک را افزایش می دهد. ما با افزودن رهن دوم با بهره 6.5% نرخی ترکیبی در حدود 5.5% با احتساب مبالغ متفاوت دوام ایجاد کردیم. این نرخ بهره پایین کنترل و اهرم مهمی به ما می‌دهد. هر یک از درصد روی میلیون‌ها دلار تأثیر عظیمی بر درآمد ما دارد. به عنوان مثال 1% صرفه‌جویی در مقابل یک رهن 10 میلیون دلاری 100,000 دلار درآمد افزوده سالیانه ایجاد می کند. همانطور که نمودار زیر در بخش فوقانی نشان می دهد، کاستن از بدهی و هزینه نرخ بهره‌ای که به وام تعلق می گیرد نیز نمونه ای از اهرم است. 4. ستون دارایی. با افزایش اجاره بها، کاهش هزینه‌ها و کاهش بدهی یا بهره بدهی، ارزش دارایی ملک افزایش پیدا می‌کند. همانطور که در قسمت تحتانی نمودار زیر صورت مالی می‌بینید، داشتن کنترل و به حرکت درآوردن ارقام در جهت دلخواه شکلی از اهرم و عملکردی از هوش مالی است. دنبال کردن سیب‌ها. امروز در این بازار پرفراز و نشیب بسیاری از سرمایه گذاران شبیه کسانی هستند که در روزگار قدیم به کارناوال می رفتند و سعی می کردند سیب‌هایی را که در ظرفی از آب شناور بودند بگیرند. شاید سرگرم کننده به نظر برسد، اما این کاری نیست که من بخواهم به خاطر چند دلار در هر روز انجامش دهم. من ترجیح می دهم به جای اینکه بنشینم و بالا و پایین رفتن قیمت سهام یا صندوق‌های سرمایه گذاری را تماشا کنم، کنترل صورت مالی خود را به دست بگیرم. وقتی از هوش مالی برای کنترل درآمد، هزینه‌ها، بدهی و در نهایت ارزش سرمایه گذاریم برخوردار باشم، می توانم کنترل سرنوشت مالی خود را به دست بگیرم. یک سرمایه گذار در هیچ یک از این 4 ستون صورت مالی هیچ گونه کنترل و هیچ گونه قدرت اهرمی بر پس‌اندازها، سهام، اوراق قرضه، صندوق‌های سرمایه گذاری یا صندوق‌های شاخص ندارد. درنگی کوتاه پس از ادامه.
به باور من قبل از ادامه و پرداختن به روش‌های بهتر اهرم و کنترل، شرح مجدد و مرور نکاتی که تا اینجا به آنها پرداخته ایم حائز اهمیت است. اینها عبارتند از 7 نکته. نکته شماره 1: اهرم انواع بسیاری دارد. اهرم مالی که اغلب مردم با آن آشنا هستند همان اهرم وام یعنی پول سایر افراد است. اهرم مالی انواع دیگری نیز دارد، از جمله اهرم هوش مالی که در نظارت‌های مالی به کار گرفته می شود. در حقیقت تمام 5 هوش مالی که عبارتند از افزایش درآمد، حفاظت از پولتان در مقابل شکارچیان مالی، بودجه بندی، استفاده از اهرم و اطلاعات، انواع گوناگون اهرم هستند. هر چیزی که کار شما را کمی آسان‌تر کند اهرم نام دارد. جابجا کردن شیئی سنگین با یک جر ثقیل چنگکدار آسان‌تر است. همانطور که با استفاده از ضریب هوش مالی بالاتر راحت‌تر می‌توان برای یک سرمایه گذاری پیچیده تصمیم گرفت. نکته شماره 2: اغلب سرمایه گذاران پولهایشان را در دارایی‌های کاغذی سرمایه گذاری می کنند که کنترل خیلی کمی رویشان دارند. از جمله این دارایی‌های کاغذی می توان به پس‌اندازها، سهام، اوراق قرضه و صندوق‌های مشترک و شاخص سرمایه گذاری اشاره کرد. از آنجا که این دارایی‌ها امکان هیچ کنترلی به سرمایه گذار نمی دهند یا اگر هم بدهند بسیار ناچیز است، این سرمایه گذاران از اهرم مالی بسیار ضعیفی برخوردارند و سودهای کمی از سرمایه گذاریشان دریافت می کنند و ضریب هوش مالی ضعیفی را نشان می دهند. نمونه ای از ضریب هوش مالی پایین 5% سود پس‌انداز است که مشمول مالیات می شود و سپس تورم ارزش آن را به کلی از بین می برد. نکته شماره 3: افزایش سودها به معنای افزایش ریسک نیست. وقتی مشاوران مالی میگویند افزایش سود به معنای افزایش ریسک است، گفته آنها در خصوص دارایی‌های کاغذی صدق می‌کند، اما تعمیم دادن این نظریه به تمام دارایی‌ها نادرست است. دارایی‌هایی همچون شرکت یا ملک نیازمند هوش مالی بیشتری هستند که به آنها امکان کنترل مالی بیشتر را بدهد و بتوانند از اهرم بیشتر با ریسک خیلی کم استفاده کنند. کلید ریسک پایین هوش مالی بالاتر است. به همین دلیل توصیه می کنم مردم از سرمایه اندک آغاز کنند و همین میزان اندک را حفظ کنند تا وقتی که اجازه بدهند هوش مالی آنها رشد کند. با ارتقاء هوش مالی سودهای حاصل از سرمایه گذاری های آنها افزایش پیدا می کند. اگر هوش مالی فردی پایین باشد ممکن است استفاده از اهرم ضریب هوش مالی و نیز سودهای محاسبه شده برای سرمایه گذاری ها را تحت تاثیر قرار دهد. نکته شماره 4: اغلب مشاوران مالی سرمایه گذار نیستند. مشاوران مالی صرفاً فروشنده هستند. اغلب مشاوران مالی و حتی بسیاری از کارگزاران املاک فقط در دارایی‌های کاغذی سرمایه گذاری می کنند. البته اگر اصلاً سرمایه گذاری کنند. در بسیاری از موارد نسبت‌های اهرم حرفه‌ای و مالی آنها 1:1 است. نسبت حرفه‌ای 1:1 به این معناست که آنها در ازای کارشان مزد می‌گیرند. فقط در ازای کارشان 1 روز دستمزد برای 1 روز کار. در جایگاه صاحب یک کسب و کار هزاران نفر کار می کنند تا در اداره این کسب و کار به من کمک کنند. در جایگاه یک سرمایه گذار درست مثل نمونه مجتمع آپارتمانی تولسا 300 مستاجر دارم که به من کمک می کنند تا پول لازم برای سرمایه گذاریم را تأمین کنم. بانک در ازای هر $1 پولم به من $4 وام می دهد و اداره مالیات در خصوص درآمدم به من تخفیف مالیاتی می دهد.
اینها نمونه هایی از انواع گوناگون اهرم هستند. نکته شماره 5: دانش مالی هوش مالی را افزایش می‌دهد. اغلب مردم در دارایی‌های کاغذی همچون پس‌اندازها، سهام، اوراق قرضه و صندوق‌های مشترک و شاخص سرمایه گذاری می‌کنند، زیرا نیاز یا تمایلی به کنترل کردن ندارند. تمام خواسته آنها این است که پول خود را به یک مشاور سرمایه گذاری بدهند و امیدوار باشند که سرمایه گذاری سودآوری برایشان انجام دهد، بدون اینکه لازم باشد به آن نظارت کنیم یا بیندیشیم. اگر مردم ساختار کنترل بیشتری باشند، نخستین چیزی که باید کنترل کند دانش مالیشان است، همان عاملی که هوش مالی آنها را افزایش می‌دهد و امکان نظارت‌های مالی و استفاده از اهرم‌های بیشتری را برایشان فراهم می‌نماید. نکته شماره 6: اهرم میتواند به 2 طریق عمل کند. اهرم میتواند شما را ثروتمند و در عین حال فقیر نماید. به همین دلیل است که استفاده از آن مستلزم هوش مالی و کنترل های مالی است. کسی که سهام معامله می کند می تواند از اهرم گزینه ها استفاده کند. اگر یک معامله گر فکر کند بازار روند صعودی دارد، می تواند از اختیار خرید سهام استفاده کند، یعنی حق خرید سهام به قیمتی تعیین شده در خلال یک محدود زمانی معین. به عنوان مثال، اگر امروز قیمت سهام $10 است و معامله‌گر احساس می کند که قیمت بالاتر خواهد رفت، می تواند یک اختیار خرید سهام را با $1 خریداری کند. اگر معامله‌گر درست حدس زده باشد و قیمت سهام به $20 برسد، او با $1 $10 سود برده است. اگر معامله‌گر فکر کند که بازار روند نزولی دارد، می تواند از ارزش اختیار فروش استفاده کند، یعنی حق یا اختیاری که به موجب آن می تواند تعداد معینی از سهام یک شرکت را در خلال یک دوره زمانی مشخص و قبل از اینکه تاریخ انقضای آن فرا برسد به قیمت اعلام شده به فروش برساند یا پیش فروش نماید. به عبارت دیگر، معامله‌گر این توانایی را دارد که در صورت افزایش یا کاهش قیمت سهام از خرید و فروش آن سود ببرد. اما مشکل اینجاست که معامله‌گر هیچ کنترلی روی این دارایی ندارد. او فقط بر شرایط تجارت خود کنترل دارد. همانطور که انتظار می رود، اغلب مشاوران مالی که سهام صندوق‌های مشترک را می فروشند و خرید سهام متنوع را توصیه می کنند، معتقدند معامله یک سهام مخاطره آمیز است و این کار برای کسانی که فاقد آموزش و تجربه هستند ریسک پذیر است. آموختن معامله در یک بازار، حتی در املاک، بخش مهمی از آموزش مالی یک سرمایه گذار است. سرمایه گذاران املاک نیز از گزینه ها استفاده می کنند. در معاملات املاک، اختیار خرید به پیش پرداخت معروف است. اگر شما در سرمایه گذاری خود به دنبال نتایج زود هنگام هستید، پیش پرداخت در بازار املاک می تواند برایتان فاجعه آمیز باشد. از آنجا که اغلب سرمایه گذاری من در املاک بر اساس قیمت‌های استیجاری و هزینه‌های عملیاتی یک ملک است، فراز و نشیب بازار املاک چندان تأثیری بر وضعیت من ندارد. هرچند که گاهن یک ملک را می فروشم، به ویژه اگر کسی قیمت خوبی بابت آن به من بدهد. اما به عنوان روش بلند مدت ترجیح می دهم ملکی را بخرم و اجاره بها و درآمد دیگر حاصل از آن را جمع کنم. سپس به دنبال ملک دیگری بگردم که بخرم و نگاه دارم. برای کسانی که علاقه‌مند به یادگیری سرمایه گذاری در بازارهای پر رونق و کساد هستند،
نوعی بازی به نام گردش پول 202 ابداع کرده ایم. بازی که معامله پول را به شما یاد می‌دهد. گردش پول 202 روشی است که به گردش پول 101 اضافه می‌شود. توصیه می‌کنم قبل از یادگیری گردش پول 202 ابتدا با گردش پول 101 آغاز نمایید. در سرتاسر جهان کلوب‌های گردش پول برای کسانی که می‌خواهند قبل از خرید بازی‌ها آنها را یاد بگیرند یافت می‌شود. دانش مالی برای هر کسی که می‌خواهد اهرم بیشتری داشته باشد مهم است. نکته شماره 7: گرچه اغلب مشاوران مالی متنوع سازی در سرمایه گذاری را توصیه می کنند، اما خودشان در واقع متنوع عمل نمی کنند. بنا به 2 دلیل: متنوع سازی که آنها توصیه می کنند متنوع سازی نیست. دلیل نخست این است که مشاوران مالی تنها در یک گروه از دارایی‌ها و آن هم دارایی‌های کاغذی سرمایه گذاری می‌کنند. همانطور که سقوط بازار در تاریخ‌های 9 و 10 آگوست سال 2007 نشان داد که متنوع سازی از ارزش‌های دارایی کاغذی محافظت نمی‌کند. دلیل دوم این است که یک صندوق مشترک سرمایه گذاری به خودی خود نوعی سرمایه گذاری متنوع است، آمیزه‌ای از سهام خوب و بد. وقتی فردی تعدادی از سهام صندوق مشترک را خریداری می کند، مثل این است که چند مولتی ویتامین مصرف می کند. وقتی فردی چند مولتی ویتامین مصرف کند، تنها چیزی که افزایش می یابد ارزش املاحی است که از بدنش دفع می شود. سرمایه گذاران حرفه‌ای از روش متنوع سازی استفاده نمی کنند. همانطور که وارون بافت می گوید متنوع سازی نوعی محافظت در مقابل ناآگاهی است. اگر فردی نسبت به عملکرد خود آگاه باشد، نیازی به متنوع سازی نیست. پدر پولدارم می گفت در برابر ناآگاهی چه کسی از خودتان محافظت می کند؟ ناآگاهی خودتان، ناآگاهی مشاورتان یا آمیزه‌ای از هر دو. سرمایه گذاران حرفه‌ای به جای متنوع سازی 2 کار انجام می دهند. یکی این که فقط روی سرمایه گذاری های بزرگ تمرکز می کنند. به این ترتیب در هزینه‌های صرفه جویی می شود و درآمدها افزایش می یابد. روش دوم آنها انجام معاملات تأمینی است. این اصطلاح نام دیگری برای بیمه است. به عنوان مثال، بانک در قبال وامی که میداد مرا ملزم میکرد مجتمع 300 واحدیم را تحت پوشش تمام بیمه ها قرار دهم، به گونه‌ای که اگر دچار حریق شود بیمه رهن مرا بپردازد و ساختمان را بازسازی کند. از همه جالبتر این که هزینه بیمه از محل درآمد اجاره خود ملک پرداخت می شود. من بنا به 2 دلیل عمده علاقه‌ای به صندوق‌های سرمایه‌گذاری مشترک ندارم. نخست اینکه بانک‌ها به آنها وام نمی‌دهند و دوم اینکه شرکت‌های بیمه مرا در مقابل زیان فاجعه بار بازار بیمه نخواهند کرد و می‌دانیم که تمام بازارها با سقوط مواجه می‌شوند. پیش به سوی اهرم بیشتر، سودهای بالاتر و ریسک پایین‌تر. تمرکز و نه متنوع سازی کلید دستیابی به اهرم پیچیده تر، سودهای بالاتر و ریسک پایین تر است. تمرکز نیازمند هوش مالی بیشتر است. هوش مالی با آگاهی شما از هدف سرمایه گذاریتان آغاز می شود. در دنیای پول سرمایه گذاران به خاطر 2 هدف سرمایه گذاری می کنند: سودهای سرمایه و گردش نقدینگی. 1. سودهای سرمایه. دلیل دیگر این است بسیاری از مردم سرمایه گذاری را ریسک پذیر می دانند. این است که آنها به خاطر سودهای سرمایه اقدام به سرمایه گذاری می کنند. در اغلب موارد سرمایه گذاری برای سودهای سرمایه شبیه به قمار یا احتکار است. وقتی کسی می گوید این سهام یا این سهام شرکت
صندوق مشترک یا این ملک را میخرم، او به خاطر سودهای سرمایه‌ای یعنی افزایش قیمت دارایی اقدام به سرمایه گذاری می کند. به عنوان مثال اگر من مجتمع آپارتمانی 17 میلیون دلاری را با این امید خریده بودم که بتوانم آن را به مبلغ 25 میلیون دلار بفروشم، در این صورت سرمایه گذاری من به خاطر سودهای سرمایه بود. همانطور که بسیاری از شما می دانید در برخی از کشورها سرمایه گذاری به خاطر سودهای سرمایه به معنای افزایش مالیات است. 2. گردش نقدینگی. سرمایه گذاری به خاطر گردش نقدینگی ریسک خیلی کمتری دارد. سرمایه گذاری برای گردش نقدینگی به معنای سرمایه گذاری برای درآمد است. اگر من پولهایم را در بانک پس‌انداز کنم و 5% سود بگیرم، در این صورت به خاطر گردش نقدینگی سرمایه گذاری می کنم. هرچند که سود حاصل از این سرمایه گذاری ریسک پایینی دارد، اما مشکل آن سود اندک است، در حالی که مالیات بیشتری به آن تعلق می گیرد و دلار نیز همچنان ارزش خود را از دست می دهد. وقتی مجتمع آپارتمانی 300 واحدی خود را خریداری کردم، به خاطر گردش نقدینگی سرمایه گذاری کردم. تفاوت در اینجاست که من با استفاده از پول بانک و برای سود بالاتر و در عین حال مالیات کمتر سرمایه گذاری می کردم. این شیوه بهتری برای استفاده از اهرم است. شما با چه هدفی سرمایه گذاری می کنید؟ اغلب مشاوران مالی توصیه می کنند که افراد در جوانی در صندوق‌های رو به رشد سرمایه گذاری کنند. هدف از این قسم سرمایه گذاری به دست آوردن سود سرمایه است. آنها به سرمایه گذاران مسن‌تر توصیه می کنند که صندوق‌های رو به رشد را به صندوق‌های درآمد یا صندوق‌های مستمری تغییر دهند. به عبارت دیگر، وقتی سنتان بالاتر می رود برای گردش نقدینگی سرمایه گذاری کنید. آنها فکر می کنند گردش نقدینگی ریسک کمتری دارد و مطمئن‌تر است. 3 قسم سرمایه گذار. وقتی صحبت از سودهای سرمایه یا گردش نقدینگی در میان باشد، به طور کلی با 3 نوع سرمایه گذار مواجه هستیم. آنها عبارتند از 1. کسانی که فقط برای سودهای سرمایه‌ای اقدام به سرمایه گذاری می کنند. در دنیای سهام به این افراد تاجر و در بازار مسکن به آنها دلال می گویند. اهداف سرمایه گذاری آنها عموماً عبارتند از ارزان خریدن و گران فروختن. وقتی کتاب 4 ورچی گردش پول کسب ثروت به شیوه پدر پولدار را مطالعه کنید، متوجه می شوید که تاجران و دلالان در واقع در زمره خویش فرمایان قرار می گیرند، نه سرمایه گذاران. آنها تاجران حرفه‌ای هستند، نه سرمایه گذار. از همه مهمتر این که در آمریکا میزان مالیاتی که تاجران و دلالان مشمول آن میشوند بیش از مالیاتی است که به خویش فرماها تعلق میگیرد. مضافه بر این که آنها از مزایای معافیت‌های مالیاتی سرمایه گذاران برخوردار نمیشوند. 2. کسانی که فقط برای گردش نقدینگی سرمایه گذاری می کنند. بسیاری از سرمایه گذاران به شیوه پسنداز کردن یا خرید اوراق قرضه علاقه‌مند هستند، چون از این راه درآمد ثابتی دریافت می کنند. برخی از سرمایه گذاران علاقه وافری به اوراق قرضه شهرداری دارند، زیرا سود آن معاف از مالیات است. به عنوان مثال، اگر سرمایه گذاری یک اوراق قرضه شهرداری معاف از مالیات خریداری کند که به او 7% سود بدهد، بازده سرمایه گذاری مؤثر او مثل این است که 9% سود مشمول مالیات دریافت کند. در بازار مسکن بسیاری از سرمایه گذاران علاقه‌مند به اجاره بهای خالص سگانه هستند.
درآمدی که از این طریق دریافت می‌کنند آری از هزینه‌های مالیات، تعمیرات و بیمه است. این هزینه‌ها به عهده مستاجر است. اجاره ویژه سگانه از بسیاری جهات به اوراق قرضه شهرداری شباهت دارد، زیرا بسیاری از درآمد حاصل از آن می‌تواند معاف از مالیات یا مشمول مالیات معوق شود. گرچه همانطور که انتظار می رود من به املاک خالص سگانه علاقه‌مند هستم، اما مشکل یافتن یک ملک خوب با مستاجر خوب است که سود بالایی در بر داشته باشد. امروز که این مطلب را می نویسم اغلب املاکی از این دست تنها 5 تا 6% بازده دارند که خیلی هیجان انگیز نیست. خبر خوب این است اگر من کمی بیشتر جستجو کنم که بعدها چنین خواهم کرد، شاید بتوانم ملک خوبی با سود خیلی بالاتر پیدا کنم و در همان حال از اهرم بیشتری استفاده کنم و پول بیشتری از بانک وام بگیرم تا ریسکم را کاهش دهم و به همین دلیل است که من املاک خالص سگانه را به اوراق شهرداری معاف از مالیات ترجیح می دهم. موضوعی که ما را به سرمایه گذار نوع سوم سوق می دهد. 3. سرمایه گذاری که برای سودهای سرمایه و همچنین گردش نقدینگی سرمایه گذاری می کند. سالها قبل کسانی که در دوران قدیم در بورس سرمایه گذاری می کردند، هدفشان به دست آوردن سودهای سرمایه‌ای و گردش نقدینگی بود. سرمایه گذاران آن دوران نیز درباره روند صعودی قیمت سهام و نیز پرداخت یک سهم به سرمایه گذار صحبت می کردند. اما آن اقتصاد قدیم و نظام سرمایه‌داری قدیم بود. در نظام سرمایه‌داری جدید اغلب سرمایه گذاران کاغذی به دنبال کسب سود در کوتاه مدت هستند. امروزه شرکت‌های عظیم سرمایه گذاری باهوشترین فارغ التحصیل‌های کالج را استخدام می‌کنند و با استفاده از قدرت روش‌های رایانه‌ای کم سودترین روش‌های بازار را پیدا می‌کنند. به عنوان مثال اگر تفاضل سهام رایانه در سهام فناوری را 1% فرض کنیم، شرکت سرمایه گذاری میلیون‌ها دلار شرط خواهد بست به این امید که طی چند ساعت 1% روی میلیون‌ها دلار سود کند. این اهرم بسیار عظیم و بسیار ریسک پذیر است. به علاوه این مدل‌های رایانه‌ای نوسانات بسیار زیادی در بازارها ایجاد می‌کنند و اغلب موجب سقوط بازار می‌شوند. در پایان از شما دوستان عزیزم می‌خواهم برای حمایت بیشتر ما کانال ما را به دوستان خود معرفی کنید. برای انرژی بیشتر ما رو لایک کنید و برای ادامه پرقدرت‌تر سابسکرایب. تا درودی دیگر، درود و 200 بدرود.